کمپ نظامی فونیکس مرکز تولید طیاره‌های بی سرنشین یا مرکز تداوی معتادین. کمپ نظامی فونیکس در گذشته یکی از بزرگترین پایگاه‌های نظامی ناتو در افغانستان بود که پس از حمله وحشیانه پاکستان به این مرکز به یکی از پیچیده‌ترین مجادلات نظامی و حقوق بشری در منطقه تبدیل شده است. پایگاه نظامی فونیکس در سال 2003 توسط ارتش آمریکا برای آموزش نیروهای امنیتی افغانستان ایجاد شد و تا سال 2014 مرکز اصلی لوجستیک و عملیاتی ناتو در شرق کابل بود. پس از خروج آمریکا و متحدانش، دولت پیشین افغانستان در سال 2016 آن را به بزرگترین مرکز درمان احتیاط با ظرفیت بیش از 1500 نفر تبدیل کرد که به نام مرکز احیای امید شناخته می شود. پس از سقوط نظام جمهوریت، امارت اسلامی افغانستان نیز با جمع‌آوری و درمان معتادین پایگاه نظامی فونیکس را به بزرگترین مرکز درمان تبدیل کرد. اما در این میان در سالهای گذشته رسانه‌های خارجی همچون دیلی میل گزارش کردند که امارت اسلامی از کمپ نظامی فونیکس برای راه اندازی خط تولید مخفی پهپادهای انتحاری استفاده می کنند. بر اساس گزارش روزنامه دیلی میل و مجله دیپلمات، وزارت دفاع افغانستان در حال تولید طیاره‌های بی سرنشین با الگو برداری از شاهد 136 ایرانی و MQ-9 آمریکایی هستند و برخی از انجینیران آن در دانشکده مهندسی کابل تحصیل کردند و با استفاده از قطعات تجاری موجود در بازار سیاه مانند GPS و سنسورهای غیر نظامی این پرنده ها را تولید می کنند. اما امارت اسلامی افغانستان به این گزارش ها واکنشی نداشته است تا اینکه پس از تجاوزات مکرر پاکستان درگیری های شدیدی میان دو کشور رخ داد و امارت اسلامی افغانستان نیز در پاسخ به حملات نظامی پاکستان از چندین طیاره‌های بی سرنشین در حملات به خاک پاکستان استفاده کرده است که همین موضوع سبب شد تا موضوع طیاره‌های بی سرنشین افغانستان مورد توجه قرار گیرد. اما گزارش‌های میدانی و استخباراتی نشان می‌دهد که کمپ نظامی فونیکس از سالها به این سو به مرکز درمان معتادین تبدیل شده و هیچ فعالیت نظامی در آن وجود ندارد و حمله نظامی پاکستان به مرکز درمان بزرگترین شکست استخباراتی محسوب می شود. اگرچه گزارش رسانه‌های خارجی حاکی از آن است که طیاره‌های بی سرنشین در کمپ نظامی فونیکس تولید می شود، اما گزارش‌های استخباراتی حاکی از آن است که طیاره‌های بی سرنشین امارت اسلامی در یک مکان مخفی و امن تولید می شوند. با این حال مقامات پاکستانی اعلام کردند که این حمله دقیق بوده و مرکز تولید پهپاد و انبار مهمات را در داخل کمپ فونیکس هدف قرار داده است.